خیلی ها از من خواستن که ویدیوی جدیدی بذارم در مورد هزینه‌های استانبول تو سال 2023. خب میدونید که من و همسرم 2 نفری با هم توی شهر استانبول زندگی میکنیم و حدود چند سالی هست که اینجا هستیم و هر سال من در مورد هزینه‌های استانبول، کرایه خونه ها، خرج خورد و خوراک، قبوز و اینها صحبت میکنم. اگر ویدیوهای قبلی من رو دیده باشید که لینکش رو این بالا براتون میذارم، متوجه این تفاوت‌ها توی سالهای مختلف میشین که چقدر تورم توی ترکیه ما داشتیم توی این سالها. تقریبا میشه گفت خیلی‌ها وقتی از من میپرسن که آیا ایران بهتره یا ترکیه، من میگم که هر جایی که درآمد داشته باشید برای شما بهتره برای زندگی. اگر میخواین ترکیه رو انتخاب کنید برای زندگی، حتما باید به درآمد خود ترکیه فکر کنید و وابسته به درآمد ایران خودتون نباشید، مگر اینکه درآمد خیلی خوبی توی ایران داشته باشید. الان من و سحر که با هم توی یه خونه 2 خوابه زندگی میکنیم و تازه خونه از خودمون هست و یک اتومبیل هم داریم، تقریبا بین ماهی 15 تا 20 هزار لیر هزینه زندگی ما هستش. و اگر بخواین ما هزینه‌های زیادی داریم، چون من یه دفتر کار هم دارم و خب اونجا هم در واقع پول شارژ میدم، هزینه‌های مختلف داره. بالاخره وقتی که شما یه واحد اضافه تر دارید باید پول شارژ بدید، باید پول قبوز مختلف دوباره براتون میاد، پول اینترنت، آب، برق، اینا خب باعث میشه هزینه‌های شما بالاتر میره. اما برای یه خانواده 2 نفره که میخوان اینجا زندگی معمولی و متوسطی داشته باشن، هزینه‌ها چقدره؟ اگر شما و همسرتون بدون بچه هستین، حداقل باید 5000 لیر رو برای اجاره خونه در نظر بگیرید. اونم چی؟ توی مناطقی مثل اسنیورت، بیلیکدوزو و مناطق کمی در واقع از مرکز شهر استانبول فاصله دارن، در اطراف استانبول هستن. برای 5000 لیر فکر میکنم مناسب باشه که بخواید در نظر بگیرید برای اجاره خونتون و برای هزینه‌های زندگیتون حداقل هفته 1000 لیر بابت خورد و خوراکتون باید در نظر بگیریم. پول گوشت، مرغ، دیگه نون، مایحتاج خورد و خوراکی هفتگی خودتون، میوه‌جات و اینا حداقل 1000 لیر باید در نظر بگیرید که در ماه میشه 4000 لیر. بعد اگر که ماشین داشته باشین، رنت ماشین که خب یه هزینه جدایی داره که بستگی به اون چیزی که دارید رنت میکنید، کرایه میکنید داره. اگر ماشین از خودتون باشه حداقل باید، اگر جای خاصی نمیرید و معمولا از ماشین استفاده نمیکنید، دیگه حداقل 1 باک رو در واقع در ماه بنزین میزنید که اونم حدوداً 1500 لیر پول بنزینتون میشه. و اگر کارمند باشید، جایی بخواید برید، با ماشین هر روز بخواید برید، که اصلا برو روی 4-5 هزار لیر مصرف سوختتون رو در نظر بگیرید. برای هزینه‌های دیگه مثل پول آب، برق، گاز، شارژ خونه، حداقل باید ماهی 2000 لیر رو، اینا همش کف قیمت‌ها هست، من دارم براتون بیان میکنم. اگر ویدیوی فکر میکنم سال 2020 من یا 2019 من و یا حتی ویدیو 2018 من رو دیده باشین، اون موقع‌ها کرایه خونه 600 لیر بود و تازه میگفتیم بیشترین کرایه خونه دیگه 2000 لیره. الان کمترین کرایه خونه از 5000 لیر شروع میشه، تازه اگه پیدا بکنید. یعنی تو استانبول شما بخواید یه جای خوب، یه منطقه خوب زندگی کنید، دیگه زیر 20000 لیر، زیر 10000 لیر اجاره خونه شما دیگه نمیتونید اصلا کمتر پیدا بکنید. و این 5000 لیری که من دارم میگم، یه جایی مثلا تو تهران بخوایم مقایسه کنیم، مثلا بگیم آقا تهران تا کرج، مثلا این کرایه رو میتونید توی قسمت مثلا کرج با این قیمت پیدا بکنید. تو خود تهران دیگه نمیتونید با 5000 لیر مثلا خونه پیدا بکنید. یعنی حداقل یه فاصله 1 ساعت، 1 ساعت و نیمه تا مرکز شهر باید شما طی بکنید. همه میدونن بیلیکدوزو و اسنیورت حدودا 1 ساعت و نیم با مرکز شهر، که دیگه خیابون تقسیم هست و خیابون استقلال هست و دیگه اون محدوده نشانتاشی و اینا که میشه مرکز استانبول، 1 ساعت و نیم فاصله داره. و هرچی به مرکز نزدیکتر میشید، اجاره ها گرونتر و قیمت ها بالاتر و هزینه های آب و برق و اینها به نسبت گرونتر میشه و هرچی دورتر میشید خب قیمت ها میاد پایینتر. اما معمولی و کفش 5 تا 10 هزار لیر شما در نظر بگیرید برای اجاره خونه. خورد و خوراک هم که گفتم 2 نفرتون حداقل هفته 1000 لیر هزینه دارید، میشه ماهی 4000 لیر. قبوز آب و برق و گازتون رو هم در ماه 2000 لیر در نظر بگیرید، چون بعد پول شارژ اینترنت بدید برای گوشیتون، دوباره یه اینترنت خونه وای فای دارید، دوباره پول آب هست، پول برق هست، بعد پول شارژ خود مجتمع مسکونی اگر باشید تو برج و رزیدانس زندگی کنید که بعد پول شارژ بدید، اگر تو واحدهای عادی نورمال آپارتمان زندگی کنید که خب اونجا به طبع خیلی پایین‌تره و
اینا همه بستگی داره دیگه. اگر ماشین داشته باشین، پارکینگ بخواین، حتما باید تو برج و رزیدانس زندگی کنید، چون معمولا نورمال آپارتمان ها پارکینگ ندارن و بعد ماشینتون تو خیابون بذارید. اگر استخر و مجموعه ورزشی و باشگاه بدنسازی میخواین، حتما باید برج و رزیدانس بگیرید که خب اینا خب متعاقباً شارژشون و در واقع عایداتشون خب بالاتره. اینو دیگه همه میدونن، اونایی که تو در واقع استانبول ترکیه زندگی میکنن این رو میدونن، مگر شمایی که دیگه میخواین از ایران بیاید. شانس بیارید مریض نشید هیچ وقت. هزینه‌های پزشکی، دارویی بسیار گرونه. دقیقاً دارو 2 برابر گرونتر شده نسبت به سال گذشته. یعنی من یه اسپری برای بینی خودم میگرفتم که شبها استفاده میکنم که راحت‌تر بخوابم. این رو میخریدم 20 لیر، الان میخرمش 44 لیر. از 2 برابر هم حتی بیشتر. دارویی که برای حساسیت میگرفتم برای خانومم، مثلا اون میخرید این دارو رو 100 لیر، الان میخره 200 لیر. دقیقاً 2 برابر شده. دارو اینجا 2 برابر شده. اجاره خونه دقیقاً 2 برابر شده نسبت به پارسال. هزینه سوخت تقریبا میشه گفت نسبت به 2-3 سال پیش دقیقاً 2 برابر حتی 3 برابر هم شده. هزینه سوخت اتومبیل، هزینه‌های پوشاک، خوراک دقیقاً 2 برابر شده. یعنی تو همین 1-2 سال ما یه تورم خیلی عجیبی توی ترکیه داشتیم که خیلی‌ها میگفتن آقا من عموم از هلند هر چند وقت یه بار میاد اینجا، میریم با هم هتل میگیریم و میریم سفر استراحت میکنیم. مثلا به من میگه آقا تور میگرفتیم چقدر به صرفه بود اون موقع، الان اصلا به صرفه نیست. یعنی یه توری که با 1000 یورو جمع میشد 4 تا خانواده میتونستن برن، الان باید با 2-3 هزار یورو جمعش کنی برای یک هفته بخوای مثلا بری آنتالیا یا بری کوشاداسی، یه هتل 5 ستاره یوآل بگیری که همه چی رو بهت مجانی میدن، آب و غذا و همه چی بهت فری میدن، بی نهایت میتونی استفاده بکنی. اون موقع با 1000 یورو جمع میشد برای یک هفته، الان باید 3000 یورو مثلا هزینه بکنی. در کل که همه جای دنیا گرونی شده، نه فقط ایران، همه جای دنیا گرونی شده. خب ترکیه هم از لحاظ مرزی به ایران نزدیکه و من فکر میکنم از لحاظ هزینه‌ای هم به ایران خیلی نزدیکه. یعنی هر اتفاقی تو ایران میفته اینجا هم تاثیر خودش رو میذاره و هر اتفاقی اینجا میفته رو ایران هم تاثیر خودش رو میذاره. از لحاظ اکونومی و اقتصادی خیلی به هم شبیهن و این تورم بهانه‌شون اینه که جنگ اوکراین باعث شده، ولی من فکر میکنم که اصلا کلا سیاست مدارها و ثروتمندای دنیا دوست دارن این تورم رو ایجاد بکنن. نمیدونم چرا، ولی مردم به نظر من تو همه جای دنیا یک لول فقیرتر شدن، تو همه جای دنیا، نه فقط ایران. حالا ایران که شاید 10 پله فقیرتر شدن، ولی تو همه جای دنیا حداقل 1 پله فقیرتر شدن با این تورمی که شده. و خب میدونید که دولت ترکیه هیچ گونه حمایتی از توریست ها، پناهنده ها، کسانی که اینجا میان برای زندگی نمیکنه، هیچ گونه حمایتی نمیکنه و فقط یک کشوریه که پول میگیره و در قبال پولی که میگیره به شما خدمات میده و اول هم پولش رو میگیره. اینجا شما اول باید اجارت رو بدی تا بتونی 1 ماه زندگی کنی، اول باید پول اینترنت رو بدی تا بتونی 1 ماه استفاده کنی، اول باید پول شارژت رو بدی تا بتونی 1 ماه استفاده کنی. مثل ایران نیست که آخر ماه ازت بگیرن، همیشه اولش میگیرن و هزینه ها اینطوری هستش و اینا رو بخواید رو هم جمع کنید 4000 تا خورد و خوراک، 2000 تا قبوز، 5 تا 10000 تا اجاره خونه و حالا عایدات خونه هم بخوایم حساب کنیم، عایدات هم بین 500 تا 1000 لیر. شما اینها رو در نظر بگیرید. حالا مریضی رو اصلا تو حساب نمیاریم، حمل و نقل اتوبوس بین شهری رو تو حساب نمیبردیم که اگر الان بخواید از اتوبوس‌های استانبول استفاده بکنید از این سر شهر تا اون سر شهر حداقل 15 لیر باید برید و 15 لیر باید برگردید. تازه اگه تک مسیره باشه، اگه مسیرتون 2 تا بشه این مبلغ افزایش پیدا میکنه و اینا همه هزینه‌ای هستش که شما اگر شاغل باشید و مجبور باشید از خونه بزنید بیرون، خب این رو هم حساب کنید در ماه ببینید چقدر میشه. ولی خب ما که توی خونه کار میکنیم معمولا و دفتر کارمون هم نزدیک به خونمون، دیگه به هر حال هزینه آنچنانی برای رفت آمد نمیدیم. ولی با این حال من حداقل ماهی 1 باک بنزین رو مصرف میکنم که اونم حدود 1500 لیر میشه. حالا شما هزینه بیمه سالانه خودروت رو در نظر بگیر که یه چیزی حدود، اگه بخوای بیمه بدنه بکنی تقریبا یه چیزی حدود 12000 لیر تا 18000 لیر پول بدنه خودرو میشه. یعنی کاسکو بخوای بیمه کنی، کل ماشین رو بخوای بیمه کنی، باید 12 تا 18000 لیر پول بیمه بدنه ماشین رو بدی. اونم باز دوباره بستگی به ساخت ماشین، مدل ماشین، شاسی بلند باشه، سدان باشه و مسائل مختلف داره، این قیمت تغییر پیدا میکنه. و بیمه شخص ثالث هم یه چیزی حدود
از 6000 لیر در نظر بگیر تا حدود 10000 لیر که بیمه شخص ثالث هست که اونم باز بستگی به ماشین داره که اونم تقریبا 2 برابر شده تو اینجا. خب اگر کردی کارت داشته باشین از ایش بانک یا زراعت بانک، کردیت در واقع این بانک ها رو داشته باشین، میتونید تقسیط کنید، ولی خب به هر حال تقسیط کردن هم خودش یه اضافه‌ای روی اون مبلغ میاد و من خودم شخصا موافق تقسیط کردن وسایلی که میخرم یا این چیزای این چنینی نیستم. بیشتر دوست دارم که نقدی پرداخت بکنم که بتونم شامل اون تخفیف ها بشم. اما اگر نداشته باشین میتونید از کردیت هم استفاده بکنید. کردیت هم که میدونید شرایط خاص خودش رو داره، بعد یه پولی بذارید بلوکه کنید، معادل نصف اون پول رو به شما کردیت امتیاز میدن و اگر با حسابتون هم خوب کار بکنید کم کم این امتیاز بالاتر بره، کردیت شما افزایش پیدا میکنه. اگر خوش حساب باشید به بانک، به موقع کردیت های خودتون رو پرداخت بکنید، تأخیر نداشته باشید توی باز پرداخت کردیت های خودتون، خب اون رو هم کم کم بانک ممکنه افزایش بده. اینا مسائلی بود که خواستم باهاتون مطرح بکنم در مورد هزینه‌های زندگی. زیاد پرحرفی کردم، ببخشید. ویدیوی بعدی ما در مورد ارتش زیرزمینی و همینطور چرا در خاورمیانه هیچ وقت آرامش وجود نداره هست که در مورد مسائل خاورمیانه و مسائل ایران صحبت میکنم. امیدوارم که دنبال بکنید، لایک کنید، کامنت کنید. و من کانالم در روزهای ابتدایی در مورد ترکیه بود. من خب وقتی اومدم ترکیه اتفاقات زیادی برای من افتاد، حوادث مختلفی پیش اومد، آدمای مختلفی کلاه سرم خواستن بذارن که این ترفندها رو خواستم که در جریان بذارم برای مردم، برای کسانی دیگه به اشتراک بگذارم که اونا حواسشون باشه و به همین نیت اصلا فرهاد چنل رو راه اندازی کردم. اما توی شرایط امروز ایران و اتفاقات اخیری که افتاد از مرگ مهسا امینی به بعد، من کانالم رفت به سبک حالتهای سیاسی و اطلاع رسانی تاریخی و مسائل ایران، اما در کنار اون سعی کردم که مسائل توریستی و همینطور ترکیه خودم رو هم حفظ کنم، ماهیت کانال رو هم حفظ کنم، همه چی دیگه سیاسی نشه. امیدوارم دنبال بکنید، هم اون سبک رو دنبال بکنید و هم این سبک رو. اگر به نیت ترکیه و به نیت جای دیدنی توریستی ترکیه به کانال من پیوستید، همچنان دنبال کنید کانال رو. اگر علاقه هم حتی ندارید به کار سیاسی، دوست دارم که اون کار رو هم نگاه بکنید. من خودم هم آدم سیاسی نبودم، اما توی 1-2 سال اخیر اتفاقاتی که تو ایران افتاد و مسائلی که پیش اومد و وقتی مطالعه کردم، تحقیق کردم و دنبالش رفتم، دیدم که چقدر لازمه که ما بدونیم این مسائل رو و چقدر خوبه که جوانها آگاه بشن. واسه همینه که از این دست برنامه‌ها هم سعی میکنم تولید بکنم و امیدوارم که شما هم دنبال کنید، حمایت کنید و حمایت شماست که باعث میشه این کانال پابرجا بمونه. مرسی از اینکه منو همراهی میکنید. تا یه برنامه دیگه، بدرود، خدا نگهدار.